سلامی دوباره خدمت همه علاقمندان به فوتبال در قاره کهن آسیا. شما همراه هستید با صفحه رسمی AFC به زبان فارسی در سوشال مدیا. مرحله گروهی لیگ قهرمانان آسیا در منطقه غرب آسیا به پایان رسید. روزی که مرحله گروهی قرعه‌کشی شد، گروه خیلی ها معتقد بودند گروه C با حضور تیم های پرسپولیس، الدوحیل قطر، شارجه امارات و همچنین تعاون عربستان یکی از گروه های مرگ این دوره از مسابقات است. در مقابل در گروه D شاهد بودیم که از صد قطر، سپاهان ایران، العین امارات و همچنین هنوز فراموش نکردیم وقتی دوره جدید لیگ قهرمانان آسیا قرعه کشی شد، خیلی از کارشناسان معتقد بودند که گروه C به نوعی گروه مرگ، جایی که پرسپولیس ایران، النصر عربستان، الدوحیل قطر و شارجه امارات حضور داشتند. در مقابل رسیدیم به گروه D، گروهی که خیلی‌ها معتقد بودند که این گروه هم گروهی دشوارتر از گروه C خواهد بود، جایی که سپاهان ایران، الصدر قطر، النصر عربستان و العین امارات حضور داشتند. مسابقات پیگیری شد به دلیل همگیر شدن کووید 19 در سرتاسر جهان. پس از انجام چند بازی این مسابقات با وقفه طولانی مواجه شد. در بازگشت تیم‌ها کنار هم جمع اومدن تا مسابقات به حالت فشرده‌تر و با رعایت پروتکل‌های بهداشتی به صورت ویژه‌تری پیگیری بشه. حالا از گروه C پرسپولیس با اقتدار تونست به مرحله بعدی صعود کنه، تیمی که 10 امتیاز گرفت و با گلباران کردن نماینده مقتدر امارات که تا قبل از مسابقه پایانی صدرنشین بود، یعنی از شارجه امارات، حالا صعود کرد به مرحله بعدی. در مقابل حالا باید به مساف تیم دوم گروه D بره، جایی که اسد با ژاوی منتظر سرخپوشان است. پرسپولیس و اسد هنوز تقابلشون رو خیلی از هواداران به فوتبال در قاره آسیا به ویژه هواداران پرسپولیس فراموش نکردن سال 2018، جایی که در نیمه نهایی ژاوی و یارانش که دندان مسلح بودن پرسپولیس شکست بدن، اما پرسپولیس آن روزها که با پنجره بسته مواجه شده بود تونست حماسه خلق کنه و با عبور از صد اسد راهی فینال آسیا بشه. حالا این دو تیم باید 27 سپتامبر رأس ساعت 17:10 در ورزشگاه ایژوکیشن سیتی به مساف همدیگه برن. مسابقه نفسگیری در انتظار هر دو تیم هست. پرسپولیس با لقب ارتش سرخ و در مقابل الصدر قطر با لقب گورک ها میخوان مسابقه ای رو در حد فوتبال آسیا ارائه کنن. فراموش نکنید الصدر اگرچه بازی آخرش مقابل سپاهان ایران مغلوب شد، اما در اون بازی بغداد بنجا و چند بازیکن کلیدی خودش مثل اکرم عفیف، بغداد بنجا، کازلو رو در اختیار نداشت، ولی حالا شرایط فرق میکنه برای روز یک شنبه. اصل با تمامی نفرات اصلی، با تمامی ستاره های خودش میخواد به مساف پرسپولیسی بیاد که به نوعی شاید انتقام 2018 هم از پرسپولیس بگیره، و در مقابل پرسپولیس ایران با سرمربیگری یحیی گل محمدی و با حضور بازیکنهای جدیدش عیسی آلکشتی، سعید آقایی، پهلوان و بازیکنهای قدیمی خودش میخواد از اعتبار فوتبال آسیا و فوتبال ایران دفاع کنه. بدون شک این مساف مسافی بسیار سخت و نفسگیر خواهد بود. اسد تا کنون با 14 گل زده بهترین تیم هجومی مرحله گروهی مسابقات لیگ قهرمانان آسیا در غرب آسیا است. در مقابل پرسپولیس به سبکی بازی میکنه که شاید سرمربی اسد قطر خواهانشه، ژاوی هرناندز. سالها در بارسلونا فوتبال تیکی تاکا پاسکاری بوده. حالا پرسپولیس با 3089 تعداد پاس بهترین تیم در ارائه پاسکاری روی زمین بوده، به نوعی خیلی تاکتیکی بازی کرده. مسافه این دو تیم به نوعی میتونیم بگیم که یک فینال زودرس محسوب میشه و هر دو تیم در اندیشه برد و صعود به مرحله پایانی مسابقات هستند. تمامی علاقمندان به فوتبال به ویژه علاقمندان به پرسپولیس منتظر این دیدار حساس هستند. شاید امیدوارن که همون اتفاق 2018 این بار در دوحه قطر برای سرخپوشان ایران رقم بخوره تا فینال. بدون شک شما میتونید ما را همراهی کنید در پیجای رسمی و فارسی کنفدراسیون فوتبال آسیا و تمامی اخبار، اطلاعات، تصاویر اختصاصی از مرحله بعدی لیگ قهرمانان آسیا رو در همین پیج ها، در همین صفحات
کسب کنیم به امید دیداری دوباره تا مراحل پایانی مسابقات لیگ قهرمانان آسیا.